روزهای هفته به کره‌ای. ماندی دوشنبه. ولیویل ولیویل دوشنبه. تیوزدی هایویل سه‌شنبه. ونزدی سویویل چهارشنبه. ترزدی موگیویل پنجشنبه. فرایدی گومیویل جمعه. ساتردی تویویل شنبه. ساندی ایلیویل یک شنبه. ویک جو هفته. دی یویل روز. ممنونم از اینکه تا اینجای ویدیو همراه هم بودید. خیلی مراقب خودتون باشید. کانال رو حتما سابسکرایب کنید که با آموزش‌ها دسترسی داشته باشید. خیلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشید.